سلام خدمت هموطنان جان، ایرانیان عزیز، سربلند و سرافراز در هر کجای دنیا که هستید. پیروز و سربلند و سرافراز باشید. خب بریم سراغ تحلیل. دوباره چه جریان‌های وابسته به غرب در داخل و چه خبرگزاری‌های خارجی شروع کردن بحث مذاکرات رو داغ کردن که ایران داره کوتاه میاد و ایران شرایطش رو تسهیل کرده و اینجور حرف. خب ببینید دوستان، اولا که تا خبرگزاری های رسمی داخلی خبری رو منتشر نکردن، اینجور حواشی رو اصلا بهش اعتنا نکنید. اینها دارن تست میزنن، یعنی با اینجور بحث ها اینا روالشونه، رویهشونه. اول شروع میکنن ذهن جامعه رو آماده کردن، تست میزنن ببینم فیدبک جامعه و پاسخ جامعه به این صحبت ها چیه، بعد قدم بعدی و بعدی و بعدی رو برمیدارن. یعنی این یک رواله و قطع به یقین شرایط ایران از اون شرایط پیش شرطش کوتاه نخواهد آمد به هیچ عنوان و قطعا ما تنگه رو سفت خواهیم بست تا شرایطمون اعمال بشه و امریکا هم چاره ای نداره تا تمکین بکنه. هرچند به قول معروف بخواهد که جنگی رو دوباره آغاز بکنه، این احتمال وجود داره، ولی اینی که از سمت ما بخوایم کوتاه بیایم قطعا این اتفاق نخواهد افتاد، به جهت اینکه حضرت آیت الله خامنه ای پسر روحیاتش به این صورت نیست و حالا اونهایی که به نسبت آشنایی دارن با روحیات و خلقیات ایشون به هیچ عنوان در این حوزه ها کوتاه نخواهند آمد و ما شاهد برجام دیگری نخواهیم بود. خیالتون راحت باشه. اصلاحات هم به نفعشه که دیگه تو زمین دشمن بازی نکنه. اگر بخواد دوباره تو زمین دشمن بازی کنه، اون موقع اتفاقات دیگری خواهد افتاد. پس به نفعشه که تو این حوزه دوباره ورود نکنه و بازی را نندازه. ما عملا دیگه از این مراحل گذر کردیم، از اینی که بخوایم با آمریکا صلحی رو امضا کنیم یا بخوایم با آمریکا و یا غرب مشارکتی رو داشته باشیم یا در زمین اونها بخوایم بازی کنیم. اینا دیگه گذشته و ما با اینها پدرکشتگی داریم. 1000 سال دیگه ما با آمریکا نه سیستممون سیستم خواهد شد، نه دیگه قرار نیست ما با اینها کاری رو انجام بدیم یا هماهنگی هایی با اینها صورت بگیره و رابطه استراتژیک باشون داشته باشیم، در حد همین مذاکراتی که برای پایان دادن جنگ هست و اون هم گفتم خدمتون به هیچ عنوان زیر بار حرف زور اینها نخواهیم رفت و شرایط ما باید پذیرفته بشه، وگرنه تنگ باز نخواهد شد و ما با پنجه محکم گلوی اینها رو میفشاریم و اقتصاد اینها رو به نابودی خواهیم برد. ببینید، من خدمتون تو تحلیل قبلی گفتم امریکا در چین هیچ گونه دستاوردی نداشت و عملاً با اردنگی که از ما خورد یه چک سفتی هم از چین خورد و الان به قدری سردرگم هستن که به قول معروف هیچ راه پس و پیشی ندارن. یعنی واقعا به معنای واقعی کلمه سردرگمن و نمیدونن باید چی کار کنن و مثل خری که در گل گیر کرده واقعا در گل اینها گیر کردن و کاسه چه کنم دستشون گرفتن. از یک طرف ذخایر استراتژیک امریکا و دیگر کشورها رو به پایانه و از طرف دیگه چین به هیچ عنوان با اینا همکاری نکرده. نه تنها همکاری نکرده، زمزمه هاش داره به گوش میرسه که این احتمال وجود داره که چین عملیاتی رو انجام بده برای به قول معروف تصرف تایوان و این محتمله که این اتفاق در روزهای آینده و
ماهای آینده قطعا خواهد افتاد و ما شاهد این خواهیم بود. چینی‌ها خیلی زرنگ هستن. چینی‌ها مغز اقتصادیشون خیلی خوب کار میکنه و ژئوپلیتیک رو کامل درک کردن و این موضوع براشون مهرس شده. خب قبلا با ایران به جهت روی کردی که دولت آقای روحانی داشت خیلی آزرده خاطر شدن. خدا بگم چی کار نکنه این آقای ظریف آقای روحانی رو. حیف کلمه آقا که اول اسم برای اینها گذاشته بشه. ما خیلی زودتر از اینها باید این اتفاق برامون میافتاد و باید تو حوزه اقتصاد خیلی زودتر از اینها باید قوی می شدیم. اگر ما در 2 دهه گذشته با چین هماهنگ می شدیم توی بحث اقتصادی، الان شرایطمون به این صورت نبود. ولیکن اینها با کرنشی که به سوی غرب انجام دادن و عملاً چین رو آدم حساب نکردن. من هیچ وقت از خاطرم نمیره اون سفری که آقای شی جین پینگ بعد از برجام به ایران داشت، چه استقبال سردی از ایشون شد و در اون برهن زمان چین کاملا آمادگی این رو داشت که با ایران همکاری‌های اقتصادی و سرمایه‌گذاری گسترده‌ای در ایران انجام بده. ولی از اونجا که این جماعت غرب پرست تمام نگاهشون به اروپا و آمریکا بود، بدترین تشریفات و پذیرایی رو از رئیس جمهور بزرگ چین به عمل آوردن و اون سفر بسیار سفر بدی شد، به صورتی که تا مدت‌ها چین حتی سفیر ما رو نمیپذیرفت و آزرده خاطر کردیم چینی ها رو و راستم میگفتن. یعنی چینی ها صحبتشون این بود که خب ما در روزهای سخت کنار شما بودیم و در شورای امنیت و در بزنگاه ها کمک شما بودیم، ولی تا راه باز شد به سوی غرب شما خودتون انداختید تو بغل غرب و کاش اون تو بغل انداختن غرب یک آیدی برای ما داشت. هیچ آیدی نداشت و کلی هم ما در اونجا ضرر کردیم در برجام و بعد از برجام. خدا نگذره از باعث و بانیش. خیلی ها به من میگن که خب حاکمیت باید اینجوری میکرد. ببینید دوستان، من توی پادکست های قبلی هم خدمتتون گفتم، ببینید حاکمیت بحثش متفاوت. رهبر یک جامعه راهبر جامعه است. وقتی میگه کسی گوش نمیده چیکار میشه کرد؟ حضرت آقا هر سال شما نگاه کنید تو این 10-15 سال گذشته اسامی که برای سالها انتخاب میکرد چی بود؟ همش حوزه اقتصاد بود، اقتصاد مقاومتی بود. کدومشون عمل کردن؟ کدومشون پای کار بودن؟ هیچ کدوم از این دولت ها، مخصوصا دولت آقای روحانی که به طرز فاجعه باری اصلا برعکس اون رو عمل میکرد. خب مگه کم رهبری در حوزه اقتصادی فرمایش میکردن تو سخنرانی هاشون؟ کدومشون اینها رفتن عمل بکنن؟ چون اصلا اعتقادی به اون دیدگاه رهبری و به قول معروف خط مشی رهبری نداشتن اینها و اصلا دنیاشون دنیای دیگه ای بود و باعث شدن که ما در حوزه اقتصاد پاشنه آشیل باشه برامون. وگرنه رهبری کم توصیه نکردن، کم بحث‌های اقتصادی توی سخنرانی هاشون نداشتن، ولی کسی گوش نمیداد. برعکس اون توی حوزه نظامی کافی بود رهبری یک گوشه‌ای بزنن به مسئله، بلا فاصله اون کسانی که در رأس حوزه نظامی بودن اون رو روی چشمشون میذاشتن و انجام میدادن و ما نتیجهش رو امروز داریم میبینیم. این کمکاری دولت‌های برآمده از آرای ما ملت بوده که باعث شده ما تو حوزه اقتصاد الان وضعمون این باشه، نه بحث حاکمیت. یعنی 70-80% مشکلات برمیگشت به خود دولت‌ها، 20% هم دیگر قوا مثل مجلس و قوه قضاییه. حاکمیت طبق قانون اساسی نمیتونه ورود بکنه و
این امکان از لحاظ قانونی اصلا براش وجود نداره، رهبری که بخواد تو این جور مسائل ورود مستقیم داشته باشه. و خود ایشون هم بارها توی صحبت‌هاشون عنوان کردن و این مسائل رو بهش پرداختن که رهبری براش این امکان وجود نداره که بخواد به این مسائل ورود کنه. ولیکن ما گرفتار قسمتی از جامعه بودیم که شرایط سیاسی ایران رو توجیه نبود و فریب میخورد و دوست داشت فریب بخوره و کلاه زرش میرفت و از این کلاه به سر رفتنش خوشحال میشد. و جالب قضیه اینجاست که بعد از مدتی که میدید که عملا اون شعارهایی که بهش داده بودن هیچ کدوم انجام نشده بلکه بدتر شده شرایط، به صورت طلبکارانه ای میومد تازه مدعی بود و میگفتش که برای چی وضعیت اینجوریه. خب ما که بهتون بارها تو انتخابات مختلف بهتون گفته بودیم که آقا داستان چیه، ولی گوش نمیدید. شما همیشه باید کلاه سرتون بره و همیشه باید از همه مدعی تر باشید. یک بارم دلسوزانه بشینید فکر کنید، کلاهتون رو قاضی کنید. ما بارها تو صحبت‌ها اینها رو عنوان کردیم و چقدر لطمه خوردیم از این انتخاب‌های بد. ما الان نباید وضعیت اقتصادیمون به این صورت باشه. اون افقی که رهبری در برنامه‌های توسعه دیده بودن، کدومش جامعه عمل پوشوندن در دولت‌ها؟ اون برنامه‌های 5 ساله رو کدوم یکی از دولت‌ها اومدن بگن آقا مثلا ما این رو آوردیم انجام دادیم؟ چقدر اتاق‌های فکر نشستن این برنامه‌ها رو مدون کردن، کدومش انجام شد؟ انجام نشد چون اعتقادی بهش نداشتن. اینها همه چیزشون رو در غرب میدیدن. که برن یک توافقی بکنن که بتونن راحت نفت رو بفروشن و دلارهای بادآورده رو در حسابهایی که مشخص بود اینها بتونن خرج بکنن و داشته باشن. اون اتفاقاتی که افتاد و همیشه در این سالها بوده و به دروغ هم می اومدن میگفتن که آره تندروها کاسبان برجام، کاسبان تحریم هستن، اینها نمیذارن تحریم ها برداشته بشه. خب الان کی کاسب تحریم بوده؟ بچهای نظامی کاسب تحریم بودن یا شماها کاسب تحریم بودید؟ کیا حساباشون صفراش قابل شمارش نیست؟ کیا بچه هاشون توی اروپا و آمریکا ولو هستن؟ شما یک نظامی به من نشون بدید که بچه هاش خارج از کشور باشن. و یه مقدار آدم باید انصاف داشته باشه و جانب انصاف رو بگیره. بگذاریم بریم سراغ بحث منطقه‌ای. ببینید امریکا الان با وضعیتی که وجود داره هیچ چاره‌ای نداره، یا باید با ایران جنگ جدیدی رو آغاز کنه و از ضربات مهلکتری استفاده کنه تا بتونه ایران رو وادار به پذیرش شرایطش بکنه که عملاً این یک قمار بزرگه، چرا که ایران در پاسخ منطقه رو به آتش خواهد کشید. ما در جنگ قبلی خب غافلگیر شدیم تا حدود زیادی و به قول من و باز در مذاکرات اونها به ما شبیخون زدن و در شرایطی که دولت این اطمینان رو به حاکمیت داده بود که در چند روز آینده قطعاً توافقی صورت خواهد گرفت و شرایط خیلی بدی رو هم داشتن میپذیرفتن. یعنی انقدر دولت حاکمیت رو تحت فشار گذاشته بود که ما یک شرایط خیلی بدی رو داشتیم میرفتیم گردن بگیریم که کار خدا شد دیگه. حالا از این نظر باعث شد این توهم در دولت امریکا به وجود بیاد که خب اگر ایران این شرایط خیلی خوب رو داره از نظر اونها میپذیره، پس اینا چندتاشون خالیه، پس بزنیم همه رو با هم بگیریم. اونها برآوردشون این بود و ترامپ برآوردش این بود که خب اینها بر نقطه ضعف هستن، پس میطلبه که ما بزنیم، رهبرشون رو بزنیم
سیستم نظامیشون هم فرمانده هاشون رو بزنیم هرچی که هست و وقتی اونها این شرایط رو پذیرفتن دیگه با در نظر گرفتن اینکه رهبرشون هم زدیم فرمانده هاشون هم زدیم دیگه سر بدن رو جدا کردیم و دیگه هر شرطی ما بذاریم دیگه میپذیرن. یعنی دیدگاهشون این بود که اومدن این جنگ رو آغاز کردن. ولیکن با توجه به اینکه ما سورپرایز شدیم و غافلگیر شدیم، خب باز خیلی با مشت پر جنگ رو آغاز نکردیم و ادامه ندیم. ولی الان اگر بخواد دوباره جنگی آغاز بشه، شک نکنید که پاسخ ما بسیار کوبنده تر خواهد بود و تمام چاهای منطقه رو به آتش خواهیم کشید. فرقی هم نمیکنه دوست باشه یا دشمن. کاری خواهیم کرد که اقتصاد دنیا فرو بپاشه. بله شاید اونها بتونن بیان زیر ساخت ما رو بزنن، ولی قطعاً ما زیر ساختی رو دیگه در منطقه نخواهیم گذاشت. دیگه کشور اماراتی وجود نخواهد داشت، دیگه کشوری به نام بحرین وجود نخواهد داشت، دیگه کشوری به نام کویت وجود نخواهد داشت و خاک اینها رو ما خواهیم گرفت. چرا که اگر جنگ آغاز بشه اونها قطعا حملات زمینی رو آغاز خواهند کرد. من در ویدیوهای قبلی خدمتتون گفتم ما از چند جناح مورد هجوم قرار خواهیم گرفت، از غرب کشور، از شرق کشور، از شمال و جنوب. ولی کن برای اون آماده هستیم. اونها فکر میکنن که ما آماده نیستیم. ما یه سری سورپرایز هایی داریم، انشالله به موقعش رونمایی خواهد شد و استفاده خواهد شد. بدونید که قطعا اونا اگر حمله گسترده‌ای به ما بکنن، در این نوبت پاسخ بسیار محکمتری خواهند گرفت و شرایط متفاوت خواهد بود. میریم برای اینکه خودمون رو در منطقه و جهان قدرتمون رو تثبیت کنیم و اونجاست که بازی قشنگ میشه. شما وقتی دیگه از این منطقه نفتی صادر نشه و اصولاً چاه نفتی دیگه وجود نداشته باشه، بزرگترین ضرر رو امریکا میخوره. چرا که دیگه بازی پترودلارش اتفاق نمیفته. اونجاست که تمام این اوراق بهره‌ای که الان نرخش به 5% و بالاتر هم رسیده به سمت امریکا سرازیر خواهد شد. ما تو همین جنگ هم داشتیم وقتی امارات کسری بودجه آورد، خواست اوراقش رو از امریکا مطالبه بکنه و وجهش رو بگیره، امریکا بهش پرداخت نکرد. و اگر این اتفاق بیفته در مرحله بعد، اون موقع فقط امارات نیستش که بخواد اوراقش رو نقد بکنه. اون موقع خیلی از کشورها هجوم میبرن به سمت امریکا برای اینکه اوراقشون رو نقد بکنن و وقتی امریکا نتونه اوراق رو نقد بکنه یعنی چی؟ یعنی یک حکومت ورشکسته. یعنی رسما به دنیا اعلام میکنه که من ورشکسته شدم و توانایی پاس کردن تعهداتم رو ندارم. و اونجا لحظه ای هستش که آغاز فروپاشی اقتصادی امریکا در دنیا خواهد بود و پایان پترودلار. پایان پترودلار یعنی مرگ اقتصادی امریکا. مرگ اقتصادی امریکا یعنی پایان هژمونی نظامی امریکا. چرا که اگر آمریکا نتونه قدرت نظامیش رو، هزینه هاش رو در سال که بیش از 1000 میلیارد دلار در سال هست پرداخت بکنه، یعنی باید جمع کنه پایگاهاش رو تعطیل کنه و بره. و کی این کار رو در دنیا انجام داده؟ ایران. و اگر بتونه ایران این مأموریت بزرگ رو که خدا روی دوش ما گذاشته انجام بده، شما شاهد این خواهید بود که امپراتوری امریکا رو ایران به زیر خواهد کشید انشالله و بعد از اون حساب دیگه روی ایران دنیا باز خواهد کرد. شما 40% منابع انرژی دنیا در اختیارت خواهد بود. یعنی کشور کویت، کشور بحرین، کشور امارات و حتی اختیار فروش عربستان رو هم خواهید داشت. کافیه شما بیاید بگید که خیلی خوب از این به بعد در این منطقه
هر کس بخواد نفت بفروشه باید به ارزی غیر از دلار نفتش رو معامله کنه، وگرنه من اجازه جابجایی اون نفت رو نخواهم داد. تمام، یعنی خدا حافظ پترودلار. حالا امریکا میتونه بیاد بمب اتم هم بزنه، خب بیا بزن، بعدش چی؟ تو میتونی یکی بزنی، 2 بزنی، بعدش چی؟ تو فکر کردی ما هم میشینیم نگاه میکنیم؟ اگر توی همچین غلطی بکنی قطعا بدون که این اتفاق در امارات و اسرائیل هم خواهد افتاد و ما اونجا دیگه رحم نخواهیم کرد و بدتر از اتم به سرشون خواهیم آورد. و اگر فکر کردی که ما جواب بمب اتم تو رو در خاک خودت نخواهیم داد، کاملا داری اشتباه میکنی آیه پرزیدنت ترامپ. ما قطعا موشک قاره پیمای ICBM داریم و ازش اون موقع استفاده خواهیم کرد. پس محکم بیستید پشت رهبری و در خیابانها مطالبتون این باشه که مذاکره کنندگان حق ندارن به صورت خودرأی عمل بکنن و حزبی نگاه کنن مسائل رو. بخواید که شرایط به صورتی نباشه که رهبری رو اینها تحت فشار بذارن، چون از این کارها میکنن، مسبوق به سابقه هست. من دیدم دوباره آیه پزشکیان دوباره تو صحبت‌هاش داشت به نیش و کنایه عنوان میکرد که بله ما در این جنگ متضرر شدیم. بله ما در این جنگ متضرر شدیم، این بر کسی پوشیده نیست، جنگ بوده، خاله بازی که نبوده آیه پزشکیان. ولی قطعا همونقدر که لطمه دیدیم همونقدر بیشتر هم لطمه زدیم، چه به اقتصاد آمریکا، چه به اقتصاد جهانی و چه به زیرساختاشون. قطعا مناسبات جدیدی رو در دنیا ایجاد کردیم و برگ برنده ای رو در دست خودمون داریم الان به نام تنگه هرمز که عملکردش خیلی بیش از تسلیحاتی هستش که در دنیا وجود داره. پس هر چیزی، هر داشتن هر توانمندی یک تاوانی داره. ما تاوان اون رو حاضر هستیم بدیم، ملت ما حاضر تاوان این رو بده، ولی قرار نیست کوتاه بیاد. هر کی میخواد کوتاه بیاد بره از این خاک. دیگه بس، 300 سال استعمار بسه، کافیه. ایران باید برگرده به زمان اوجش، به زمانی که کل این غرب آسیا تحت حاکمیت و سلطه ایران بوده و تمدن ایرانی آقایی میکرده در دنیا. و هر کی نگرش این گونه نداره بره از این خاک، بره به همون غرب و اونجا زندگی کنه. مگه شما غرب رو نمیپسندید؟ زندگی اون مدلی نمیپسندید؟ آقا ایران هیچ وقت فرهنگ و تمدنش و ریشه هاش سازگار نبوده با اون مدل فرهنگ و اینا. هر کی این مدل فرهنگ رو دوست نداره مشرف بره در همون مدل زندگی کنه، بره اونجا قسم بخوره به پرچم امریکا و اصلا سرباز امریکایی بشه، مثل خیلی از کسایی که رفتن و سیتیزن اونجا شدن و قسم خوردن زیر پرچم امریکا که با دشمنان امریکا بجنگن. کسی که ایرانیه باید برای افتخار ایران و رشد ایران و احیای امپراتوری ایران بزرگ باید تلاش بکنه. اگر نمیتونید این دیدگاه رو داشته باشید مشرف برید، خودتون هم الاف نکنید، چرا که حداقل قسمت بزرگی از این جامعه دیدگاهشون اینه. نه ما رو اذیت کنید نه خودتون رو. این ایران دیگر با آمریکا صلح نخواهد کرد به اون معنایی که بخواد باهاش یکی بشه و با هم دل بدن و قلبه بگیرن. تمام شد. ما دیگه با آمریکا پدرکشتگی داریم. در این کره خاکی یا جای ماست یا جای اونها.
شاید این دورم یه مذاکراتی صورت بگیره، یک صلح نیمبندی اتفاق بیفته، ولی بحث ما با امریکا بحث موجودیتیه. اون دنبال بازی پترودلاره و ما دنبال از بین بردن پترودلار و بالاخره یک اتفاق اینجا خواهد افتاد، یا اون ما رو شکست خواهد داد یا ما اون رو شکست خواهیم داد و قطعا ما اون رو شکست خواهیم داد، چرا که ما در این منطقه زندگی میکنیم و گوشت اون زیر دندون ماست و ما کوتاه نخواهیم آمد، ولو اینکه دونه دونمون بخوایم در این راه شهید بشیم. هیچ اشکالی نداره اگه خون ما ریخته بشه، برای این آرمان حاضریم خونمون رو بدیم و این درخت امپراتوری بزرگ ایران رو با خونمون آبیاری کنیم. ممنونم که ما رو دنبال میکنید در کانال نظامی ترین. انشالله که در آینده نه چندان دور احیای اون ایران بزرگ رو به چشم خواهیم دید. یا علی التماس